خب خدا رو شکر، سلام میکنم به همه شما عزیزان که امروز تشریف آوردید اینجا تا با همین درس رو ادامه بدیم، همینطور به عزیزانی که از طریق فیسبوک ما رو دنبال میکنند و همه شما خوش آمد میگم. پس امروز ما در واقع جلسه 11 رو داریم و به فیض خدا امیدوارم بتونیم باب اول رو امروز تموم بکنیم. البته اگه وقت اجازه نداد ممکنه یه قسمت شو بذاریم، ولی نگاه میکنیم به وقت ببینیم میتونیم تموم بکنیم یا نه. جلسه قبل در واقع کاری که ما کردیم یک نگاه کلی به آیات 24 تا 32 انداختیم از باب اول، بعد البته به آیات 24 و 25 یه مقدار با جزئیات بیشتری نگاه کردیم. پس این هفته ما میخواییم در واقع بیشتر وارد دیتیل یا جزئیات آیات 26 تا 32 بشیم که بتونیم به فیض خدا تموم بکنیم این قسمت رو. پس اجازه بدید این آیات رو قبل از که شروع کنیم من بخونم براتون. باب اول آیه 26 و 27 رو من ابتدا میخونم، بعد میپردازیم به این قسمت. پس رومیان هستیم باب اول آیه 26 و 27. از این سبب خدا ایشان را به هوس‌های خباثت تسلیم نمود، به نوعی که زنانشان نیز عمل طبیعی را به آنچه خلاف طبیعت است تبدیل نموده، و همچنین مردان هم استعمال طبیعی زنان را ترک کرده از شهوات خود با یکدیگر سوختند. مرد با مرد مرتکب اعمال زشت شده، عقوبت سزاوار تقصیر خود را در خود یافت. خب پس در واقع خدای واحد حقیقی انسان رو وامیگذاره، نه؟ میگه از این سبب تا در هوس‌های خباثت خودش، به قول این ترجمه و شاید ترجمه‌های دیگه که شما داشته باشید، مثلا شهوات قبیح اومده باشه بپردازه. حالا این کلمه هوس‌های خباثت یا شهوات قبیح و ننگین، یه مقدار می‌خوایم باز کنیم این کلمات رو ببینیم یعنی چی. امروز خیلی معنی کلمات رو باز خواهیم کرد، خیلی درس جالبی اتفاقا. پس این هوس‌های خباثت یعنی احساسات شدید، رسوایی، افتضاح، بدنامی، زننده و پست، یعنی بیشتر این معانی رو در خودش داره. یعنی احساسات شدیدی که غیر قابل کنترل و نمیشه بر اونها مسلط شد، به طوری که ناگهان wildly یا به صورت وحشیانه و دیوانوار خودشونو چیه؟ نشون میدن و هر چقدر هم اون شخص میخواد اینها رو مهار کنه نمیتونه مهارشون کنه. طبق معمول حالا بخوایم نگاه بکنیم ببینیم خب چرا خدا این کار رو میکنه؟ برای چی اینها رو وا میگذاره در هوسهای خباثت خودشون؟ بعضی همیشه ما دوست داریم خدا بیاد وارد معرکه بشه، خدا دخالت کنه، یه سیلی بزنه تو صورت این، یه دونه پس گردنی اون بزنه و کارا رو راست و ریست بکنه. البته این برمیگرده موضعی که من دو تا یک شنبه پیش فکر کنم انجام دادم، حالا خواهیم رسید به این قضیه. ولی اولی دلیلی که خدا اجازه میده در واقع انسان در اون هوس‌های خباثت خودش، در اون شهوات قوی خودش ادامه بده، به خاطر اون احساسات شدید و غیر طبیعی که در انسان هست. چون دلیلش رو دیدید اینجا خیلی روشن بود، یعنی میخواد بگه بشر به دلیل هوس‌ها و آرزوهای نامشروع که یا حرامی که داره تحت تسلط این هوس‌های خباثت هست، تحت تسلط این شهوت خودش هستش. یعنی خیلی جالب این کلمه، خلاف طبیعت، چیزی که الان اگه نگاه بکنیم به دنیا بعضی موقع تعجب میکنیم، میگیم ما توی چه دنیایی داریم زندگی میکنیم، اینا چه چیزاییه که خلاف طبیعت دارن انجام میدن. ولی یادم میره که 2000 خورده سال قبل در روم همین بود که چیه داره در مورد همین چیزایی که امروز برای ما عجیبه، برای ما ایماندارا شاید عجیب به نظر میاد، 2000 سال قبل در کلیسای روم چیه اینا، یا نه در کلیسای روم، در شهر روم اینها وجود داشت. پس خلاف طبیعت این کلیدیه که ما در اینجا خواهیم داشت. پس کلام خدا در مورد روابط غیر عادی صحبت میکنه که نسبت به همجنس خودشون این افراد دارن. حالا به زبان خیلی ساده اون همجنسگرایی که وجود داره
در جوامعی که نه تنها امروز هست بلکه هزاران سال قبل هم بودش. اینجا خیلی روشن صحبت می‌کنه، اینجا زنها روابط طبیعی جنسی رو با آنچه غیر طبیعی است تبدیل کردن، یعنی باز یه چیز غیر طبیعی آن نچرال. مردان هم میگه در آتش شهوت برای همجنسای خودشون چیه سوختن، که هر دو اینها واقعا شرم‌آوره. حالا خیلی جالبه که دقت بکنید، گناه اول در دل انسان اتفاق میفته، خیلی مهمه، یعنی آنچه که دیده میشه ثمره میوه اون چیزیه که در دل اتفاق میفته. و جالب این هستش که در مسیحیت مسیح میخواد از کجا شروع بکنه، کاری به بیرون در ابتدا چیه نداره، همه میگن خوب باش، اینطوری بکن، اون کارو بکن، خیلی عالیه، مذهبی با... فایده چیه نداره، باید دل پاک بشه بقیه ثمرات چیه درست میشن. پس اینجا هم اگه شما خوب نگاه بکنید، گناه از دل انسان چیه شروع میشه. از کجا میفهمی به نظر شما چه کلمه ایه که نشون میده از دل شروع میشه؟ میگه سوختند، از کلمه سوختن هستش، میگه مردان سوختن، یعنی قبل از اینکه مرتکب اون گناه یا اون عمل بشن این هوس در دلشون چیکار میکنه؟ شعله‌ور میشه دیگه، نه؟ یعنی میسوزونه اونها رو، اون وقت هست که انجام میدن اون کار رو. پس همین آتش هوس و تمایل قلبیه که موجب میشه اونها به اون عمل شرم‌آور دست بزنن. حالا خیلی جالبه اینجا، یعنی یک تضادی رو هم کلام خدا نشون میده، یعنی دلهای اونها در عوض این که در آتش عشق خدا بسوزه، در آتش عشق به هم جنس خودشون در واقع میسوزه. خیلی عجیبه. بنابراین کلام خدا میخواد بگه که محکومند و خدا اونها را حتما داوری خواهد کرد. البته داریم به یک سمتی میریم که کلیساها هم، حالا بعضی جاها خیلی عجیب بود، هفته پیش یه نفر اتفاقا از اروپا برای من نوشت که چطور در کلیساهای اونها اینو پذیرفتن. شاید یه زمانی یک روزی برسه، نمیدونم حالا به ما میرسه یا نمیرسه دیگه، اگه بتونن این باب اول رومیان رو هم از کتاب مقدس در بیارن، شاید در بیارن. البته فقط این نیست، امروز این آیه‌ای رو که به شما دادم خواهید دید جای دیگه هم این مسئله هستش، یا اینکه شاید ممنوع کنن اصلا این رو، یا اینکه ممنوع هم نکنن، یه جورایی به هر حال فشارهای اقتصادی و سیاسی بیارن که اگر مثلا از این جا موعظه بکنید این حق و حقوق رو از شما چیه برمی‌داریم یا کم می‌گیریم. خب به هر حال این هستش، کلام خدا میگه اینا محکومن و خدا اونها رو کاملا و 100% چیه داوری خواهد کرد. حالا نتیجه این روابط غیر طبیعی، پس این روابط غیر طبیعی، هرچند که دنیا میخواد اون رو چیه طبیعی به شمار بیاره، خلاف طبیعت انسانه. به خاطر چه اتفاق میفته؟ حاصلش یه طبیعت فاسد، یعنی هنگامی که مردان زندگی در شهوات قبیح رو انتخاب کردند، خدا هم اونها رو چیه وامیگذاره تا به اون ادامه بدن. یعنی این انتخاب انسان بود، خیلی جالبه، همون چیزی که یک شنبه هم گفتم، این انتخاب انسانه، این نکتهش، و خدا هیچ کاری نمیتونه انجام بده. یه ببین ما اشتباه نکنیم، بعضی موقع میگه خدا همه کار میتونه انجام بده، آمین، ولی خدا روزی که انسان رو با اراده آزاد خلق کرد، یعنی گفت من دیگه رو این اراده آزاد او دخالت چیه نمیکنم، من اگه قرار بود دخالت بکنم بشه یه ربات، خب اصلا اینو اینطوری نمی آفریدم، پس من کاری به اراده آزادش ندارم، هر چی خودش میخواد انتخاب بکنه، من در واقع در این مورد اراده آزاده و دیگه کاری نمیتونم بکنم، من آزادش میذارم. اینه که اراده انسان رو باطل خدا چیه نمیکنه، اونو به قول معروف وتو نمیکنه، اوورراید نمیکنه، رد نمیکنه. بیایید چند تا آیه بخونیم ببینیم این قضیه مقدار بیشتر برای ما باز میشه. چی داره اول تسالونیکیان باب 4 آیه 4 تا 5 رو اگه کسی داره بفرمایید. اولین آیه برای شما افتاده، دو تا آیه است در واقع. راحت کسی از شما بداند چگونه باید ضد بیشتر را در مثل امت هایی که خدا رو نمیشناسن. نه چقدر جالبه این،
پس میگه زیرا که این از اراده خدا یعنی قدوسیت شما تا از زنا بپرهیزید، تا هر کسی از شما بداند که چگونه باید ظرف خیشتن رو در قدوسیت و عزت دریابد و نه در هوس شهوت مثل امتهایی که خدا رو نمیشناسن. حالا من یه آیه بیشتر خوندم، عبرانیان 13:4 رو یه نفر حالا برای ما بخونه. پس باز در مورد فاسقان و زانیان میگه خدا اینا رو چیکار میکنه؟ داوری خواهد کرد. حالا یه نگاهی بکنیم به آیات 28 تا 31. پس همون باب اول هستیم، 28 تا 31. من این آیات رو میخونم ابتدا. چون روا نداشتن که خدا را در دانش خود نگاه دارن، خدا ایشان را به ذهن مردود واگذاشت تا کارهای ناشایست به جا آورن. حالا اینا این لیست، یه لیست داریم اینجا در مورد این گناهان، یکی یکی بعدا صحبت می‌کنیم. مملو از هر نوع ناراستی و شرارت و طمع و خباثت، پر از حسد و قتل و جدال و مکر و بدخویی، غمازان و غیبت کنندگان و دشمنان خدا و اهانت کنندگان و متکبران و لافزنان و مبدعان شر و نامطیعان والدین، بی فهم و بی وفا و بی الفت و بی رحم. یه لیست کامله. زیرا هرچند انصاف خدا را می دانن که کنندگان چنین کارها مستوجب موت هستند، نه فقط آنها را می کنند بلکه کنندگان را نیز خوش می دارند. حالا خیلی لیست بلند بالایی بود، در این مورد صحبت میکنیم. باز پس در این آیات می بینیم که میگه خدای واحد حقیقی پس اونها رو تسلیم چیه؟ افکار فاسدشون میکنه. میگه به ذهن مردود واگذاشت، یعنی تسلیم افکار فاسدشون میکنه، یعنی افکاری که، یعنی ذهن و افکاری که رد شده مورد تایید خدا چیه؟ نیست، ولی ولشون میکنه، میگه همینطوره که هستش بذار باشن. ذهن و افکاری که پست و فاسده، افکاری که افکار خیلی جالبه، یعنی نمیتونن این گونه افراد وقتی که میگه مستوجب مرگ هستن یعنی چی؟ یعنی در اون داوری اینها سربلند از اون دادگاه الهی بیرون نخواهند اومد. یعنی این گونه ذهن، این گونه افکار در دادگاه الهی، این که میگه خدا محبت، آمین خدا محبت، ولی میگه اینا از این دادگاه بیرون چیه؟ نخواهند بود. چون خدا محبته، آمین، ولی در کنارش خدا چی هم هست؟ عادل هم هست، از اولم گفته. پس اینا مردود هستن. حالا دلیلی که خدا اونها رو رد کرده چون فکر میکنه چیه؟ خیلی جالب، همینجا میگه دیگه، نه؟ و چون روان نداشتند، بعد میگه پس مستوجب مرگن، یعنی پس میگه خدا رهاشون کرد. دلیلش پس چیه در واقع؟ این که اول اونا چیکار کردن؟ اونا خدا رو ترک کردن دیگه، نه؟ بالاخره اونا خدا رو ترک کردن، بعد انتظار دارن خدا مثلا یه کاری براشون بکنه. خب شما خدا رو ترک کردی. آیه 28 میگه آنها روا نداشتن تا خدا رو در دانش خودشون چیه؟ نگاه دارن. یعنی چی خدا رو در دانش خودشون نگاه دارن؟ یه مقدار این ترجمه فارسی قدیم خود سخته. منظورش چیه؟ به وجود خدا اعتراف کنن، ایمان نیارن، خدا رو تایید چیه؟ نکردن، نشناختن، قدردانی ازش چیه؟ نکردن. به زبان ساده بذارید بگیم، این حرفای خیلی قلم به سلم بود همش، به زبان ساده اونها میخواستن به خدا بگن که آقا جان کاری به کار زندگی ما نداشته باش. نخواستن که خدا کاری به زندگی اونا داشته باشه، پس او رو از افکار خودشون، از ذهن خودشون چیه خدا رو بیرونش کردن، یعنی در واقع به او بی‌اعتنایی کردن، نخواستن وجود او رو چیه قبول بکنن. یعنی بعضی موقع ما همه چیز رو تقصیر خدا میندازیم، نه تقصیر خدا نیست، اونها خدا رو رد کردن، گفت آقا برو از زندگی ما بیرون، کاری به کار ما نداشته باش، اصلا تو ذهن ما هم نیا، اصلا نمیخوام اسم تو رو چیه تو زندگیمون بشنوی. نتیجه پس این شد که خدا هم اونا رو به ذهن مردودشون چیه واگذار، گفت بخواین این افکار رو داشته باشین، اراده آزاد داری بفرم مالشون. خب پس وقتی خدا اونا رو مردود کرد تو این ذهنشون، تو این افکار نادرست خودشون بمونن، پس اونها هم این چنین ذهنی بیشتر و بیشتر چی میشه؟ فاسد
و تباه میشه. یعنی رفتاری که از چنین ذهنی بیرون میاد به نظر شما چجوریه؟ یعنی روز به روز بهتر میشه یا روز به روز بدتر میشه؟ روز به روز بدتر میشه. غلاطیان باب 6 آیه 7 و 8 رو چی داره؟ بفرمایید. خود را فریب مدهید، خدا را استهزار نمیتوان کرد، زیرا که آنچه آدمی بکارد همان را درو خواهد کرد، زیرا هر که برای جسم خود کارد از جسم فساد را درو کند، و هر که برای روح کارد از روح حیات جاودانی خواهد دروید. میگه خودتون چیه فریب؟ نه حالا خیلی البته خودشون فریب میدن. خب رومیان 2:5 رو چی داره؟ بفرم. و به سبب اصابت و دل ناتوبه کار خود غضب را ذخیره می کنید برای خود در روز غضب و ظهور داوری عادله خدا. پس اینا تو بانک چی ذخیره می کنند؟ پس انداز می کنند؟ غضب. یعنی پس وقتی خدا رهاشون کرد، یعنی اجازه پیدا کردن دقیقا هر کاری رو که دوست دارن چیه؟ و انتخاب می کنن انجام بدن. پس این ذهنشون روز به روز بیشتر برده و اسیر چیه؟ خودشون شدن تا رفتار ناشایست رو هر روز از خودشون بیشتر نشون بدن. حالا این یک بررسی خیلی کوتاهی بود از این چند تا آیه. حالا میخوایم نگاه کنیم به این لیست گناهان. یه لیستی داد به ما اینجا، نه خیلی لیست سیاه، لیست بلند بالایی بود اینجا. اول شروع میکنه میگه مملو از هر ناراستی. ناراستی یا نادرستی، بیعدالتی یا ناعدالتی، ها، خلافکاری، شرارت، هر نوع شرارتی، یعنی در نقطه مقابل عدالته، ها، بیعدالتی و عدالت. ناراستی یعنی چی را؟ یه مقدار شما کمک کنید اینجا. من چند تا معنی بهتون گفتم. چون که میگه کسی که ناراسته میگه محکوم به چیه؟ مرگه. خب یه منظورش چیه ناراست؟ یه دفعه از دست بکن. از چی فرار میکنن؟ از حقیقت فرار میکنن؟ خودخواه. وقتی میگه بی عدالته، عدالت یعنی عدالت. عادل کسیه که در رفتارش با خدا و با انسان رفتار چی داره؟ شایسته داره. پس وقتی بی عدالته یعنی پس در برابر انسان و خدا با اونها با چطور برخورد میکنه؟ با بی رفتاری و بد رفتاری در واقع. یعنی این که با خدا و انسان آنطوری که شایسته خدا و انسانه اینا رفتار چیه؟ نمی کنن. منظور از نادرستی اینه. پس توجه کنید که عبارت هر نوع ناراستی به معنی رفتارهای مختلفه. یعنی رفتار این، ها، رفتاریست که میتونه انواع و اقسام داشته باشه که انسان از خودش نشون میده تا همه توجه و همه چیز مال او باشه. یعنی دیدن خودش در مرکز توجه و مرکز دنیا و بی‌اعتنایی به نیازهای دیگران و استفاده از دیگران برای رسیدن به آنچه که خودش میخواد. این بی‌عدالتی دیگه نه. شخص عادل هوای همه را داره، میخواد همه به یه نوایی برسن، براش مهمه چه اتفاقی برای دیگران میفته. پس رفتارهایی که از خودش نشون میده رفتارهای شایسته. پس آدم نادرست چیه؟ آدمیه که خودشو میبینه، خودشو مرکز دنیا میبینه، به دیگران بی اعتناست، برای اینکه به نیازهای خودش برسه حاضر چی هر کاری بکنه. این میگه این آدم محکوم به چیه؟ مرگه. خیلی خوب میشه یه مقدار حالا هممون تست کنیم. بعضی موقع آدم میترسه، چون بعضی موقع مثلا میگیم گناه مثلا این یک دو سه این سه تاست. بدون ناراستی یعنی چی منظور ناراستی؟ آیا من اینطور هستم؟ بعد دومی چیه؟ بعد یه مقدار سریع‌تر بریم. شرارت. شرارت یه نفر معنی بده به من. یعنی چی؟ میگه شرارت، این کسی که شرارت انجام میده محکومه به چیه؟ مرگ. واو. و حتما خدا داوریش میکنه و این شخصی که ذهنش پر از شرارته از اون دادگاه الهی پیروز بیرون نخواهد اومد. محکومه به مرگ. شرارت. دیدین میگن بعضیا میگن خیلی شره این آدم. یعنی چی شر؟ از اون میاد دیگه، نه؟ مردم آزار. پس به معنی اذیت، فساد عملی.
یعنی دیگران رو به دردسر انداختن. آدمای شرور اینن دیگه، دیگران رو به دردسر انداختن و به اونها ضرر زدن. دیدیم بعضیا میخوان مردم رو تو دردسر بندازن، میخوان حتما به ضرر بزنن. اینا آدمای شروری هن. پس شرارت یعنی کینه توزی، بیزاری، خطرناکن و مخربن اینا در واقع. کسی که شریره به زبان ساده به دیگران نزدیک میشه تا به اونها چیکار کنه؟ ضرر بزنه و یا اونها رو وسوسه کنه. دیدید اینجور آدم ها رو؟ چون الان این آیه آخری که اینجا خوندیم کلیدا میگه اینا محکوم به مرگن، نه فقط آنها رو میکنن بلکه کنندگان رو نیز خوش میدارن. حالا خواهیم رسید. کلمه بعدی چیه؟ طمع. طمع میگن آدم طرف طماعه. یعنی چی؟ طمع سیر نمیشه. سیر نمیشه؟ آه اوکی درسته. همه چیز رو برای خود، یعنی فارسی میگه هرس و آز و شهوت بیشتر و بیشتر داشتن دیگه، آدم طماعه. و اینکه اونو به دست بیاره، یعنی اشتهای زیادی برای یک چیز خاصی داشتن، عشق به داشتن و صاحب بودن. پس یه آیه بخونیم باز بشه برام. کی دوم پتروس 2:14 رو داره؟ دوهای پر از زنا دارن که از گناه باز داشته نمی شود و کسان ناپایدار را به دام می کشند، ابنای لعنت که قلب خود را برای طمع ریاضت دادن. یعنی همیشه میگن چیه؟ بده بده و بده. پس شهوت داشتن، دنبال لذت بودن، دنبال قدرت بودن، دنبال شهرت بودن، در حقیقت نوعی شهوت و میل گناه آلوده. به اون اندازه که خوشحالی انسان در چیزهای فانی به جای خداست، یعنی در واقع اینجور آدم ها. و در کتاب مقدس این گناه رو به عنوان گناه بت پرستی ازش نام میبره. افسوسیان 5:5 رو کی داره؟ زیرا این را یقین میدانید که هیچ زانی یا ناپاک یا طمع که بت‌پرست باشد میراثی در ملکوت مسیح و خدا ندارد. پس آدم طمع رو میگه چیه؟ بت‌پرسته. اینم هیچ ارث و میراثی تو ملکوت خدا نداره، یعنی محکوم به چیه؟ مرگه. کلمه بعدی، گناه بعدی توی لیستمون خیلی بلند بالاست، خباثت. میگن طرف خیلی خبیثه. آره یه فیلم از هفت مرد خبیث یادم نمیاد. یعنی چی؟ این وقتی میگه خبیثه، خیلی خبیثه، افکار شیطانی داره. بدخواهه، یعنی کینه‌جو، یعنی انسانیه که قلب خودش رو کاملا به سمت شریر چیه؟ چرخونده. دیدین آفتاب گردونا؟ آفتاب هر سمتی که میاد اونورین، این طرف قلبش چیه؟ دقیقا به سمت شریر چرخیده شده. همینطوری که گفتید، یعنی کینه توزی، بدتینتی، سوء نیت، بغض، لج کردن. این شخص دیگر در درون خود هیچ نوع خوبی چیه؟ نداره. وقتی میگیم طرف خبیثه، یعنی هیچ خوبی داره چیه؟ نیست. اگه تاریخ رو نگاه کنید، تاریخ قوم بنی اسرائیل رو، پادشاهان در واقع خود اسرائیل، یعنی اون ده نسل شمالی، میگه همشون چی بودن؟ همه خبیث بودن. یه دونه آدم درست تو شمالی ها نبود، این پایین چند تایی بودن، بقیه همه خبیث بودن. یعنی هیچ چیز خوبی تو اینها وجود نداره. پس پر از کینه توزی هستند، پر از بدتینتی هستند، در پی شرارت و انتقام هستند. دیدین بعضی ها همش مال انتقام بگیرن؟ آدم های خبیث دنبال انتقام. کلمه بعدی، حسد دیگه، حسودی. رشک. چقدر مردم به هم حسودی میبرن. ولی این کلمه که حسادت اینجا اومده، توی انگلیسی jealousy هست و بعد envy. این توی کلمه اصلیش envy،
پس یه مقدار جلس یعنی خیلی وراتر از رشک هستش، خیلی بزرگتر از اون حسادت معمولی که همه ما در ذهنمون چیه داریم. ببینید حسادت برای انسان‌ها یعنی کسی چیزی رو داره، من اونو چیه میخوام. این همینجا وا نمیسته، منظور این کلمه اینجا یه مقدار پا رو فراتر میذاره. یعنی این نیست که من قبطه میخورم، حسادت میورزم، رشک میورزم، میگم چه زندگی دارن مثلا، خوش با حالشون، بلکه اینها حسادت اون انقدر زیاده که میخواد طرفش که این چیزها رو داره و این حسادت میکنه اونها رو از دست چیه بده، اونها رو چیه گفتید نداشته باشه، و با از دست دادن اونها رنج ببره. مثلا نگاه بکنید فرزند وقتی ایوب تمام زندگیشو از دست داد، یه عده‌ای اونجا شادی بکنن، یه عده‌ای که از قبل حسادت میکنن گفت چه زندگی داریم، بچه هاشو نگاه کن، زنشو نگاه کن، مال و اموالشو نگاه کن، بعد همه رفت، بعد یه عده پایکوبی کردن، خوشحال شدن. نه اینه منظور در واقع، یعنی این کلمه منظورش اینه که از اینکه دیگران چیزی رو دارند رنج میبره، اصلا طرف خود ناراحت میشه. حالا الزاماً این ثروت و مال و دارایی نیست، بعضی ممکنه احترام دارن تو جامعه، این طرف ناراحت میشه، میگه ای کاش یه جوری بشه طرف چیه لهش بکنن، آشغالش بکنن. بعضی اسم و رسم دارن، بعضی مقام اجتماعی دارن. بس منظور این هست. کلمه بعدی چی؟ قتل. قتل. نه جدال یه چیزی قتل. خب این قتل دیگه، قتل یعنی چی؟ کشتن. کشتن یعنی چی؟ از بین بردن. یعنی جان کس دیگری رو چیه؟ گرفتن، ازش بگیریم، که این بر ضد اون ده فرمانه، نه فرمان ششم موسی است. ما تا همینجا بپردازیم. زیاد جدال، دعوا، دعوا، اوکی، جدال یعنی نزاع، مشاجره، دعوا، پرخاش، مخالفت، مخاصمه، کسی که برای به دست آوردن یه مقام، ملک، ترقی، احترام و معروفیت با دیگری چیه؟ می جنگه. حالا از چه طریقهایی باش می جنگه؟ از راه های شرارت، با نادرستی، دغلبازی، با تقلب، با دیگران چیه؟ جنگ میکنه. این یعنی جدال. دیدید آدم هایی که جدال میکنن؟ بعضی این چیزها رو آدم تو کلیسا هم شاید ببینه، شاید بعضی از اینها یه نگاه بکنید تو خودمونم چیه؟ باشه. مکر بعدیشه، مکر، دروغ، ریا، چون؟ حق بازی، یعنی شارلاتانی، یعنی تومه گذاشتن. دیدید وقتی کوچیک بودید مثلا برای گنجیش تومه نذاشتید، یه سبدی بذارید و یه چوبی و یه نخی، بعد چند تا دون بریزید اینطوری، بعد بکه تومه میذاریم دیگه. نه مکر یعنی تومه گذاشتن، تله گذاشتن، به اشتباه انداختن، گول زدن. و به کسی گفته میشه که با حرفها، دقت کنید، با حرفها یا اعمالش یا نفوذش موجب میشه طرف مقابل چیزی رو که حقیقت نداره باور کنه. هنگامی که کسی دنبال چیزی است و حقیقت رو نادیده بگیره و با دوز و کلک و حق بازی و توته چینی بخواد به آنچه که میخواد برسه، این میشه مکر. و کلام خدا جالب میگه، میگه از چی؟ مکر ابلیس ما بیخبر نیستیم. بعد یه چیز دیگه هم میگه، میگه از این خمیر مایه فریسیان هم چیه؟ حواستون چیه؟ باشه. خمیر مایه یعنی منظور اونا تلاشون چی بود؟ اون تعالیمشون بود دیگه، نه؟ میریزن عوض میکنن راستی رو با ناراستی. خب لیست ما خیلی طولانیه، بلند بالاست، بریم جلو. بعد جدال رو گفتیم، آره جدال رو گفتیم، به بدخویی میرسیم. مکر رو هم گفتیم. بعد بدخویی چیه؟ بدخواهی. بدخواهی، اوکی.
میگن طرف خلق و خوی درست حسابی نداره. یعنی چیه؟ بد اخلاقه. یعنی خشنه. یعنی توی طبیعتش یه چی؟ آها، شرارت هست انگاری، نه کینه هست. کسی که روحش پر از شرارت و کینه توزیه، دیگه میگم بدخواه، طرف خلق و خوی بدی داره در. و پر از آسیبه. کسی که شخصیتی بیش از حد آزار دهنده داره. بودین، یعنی دیدین آدمای بدخو رو؟ یعنی واقعا وجودشون غیر قابل تحمل، آزار دهنده. همینه، همین گفتی در روحش پر از ذات، یعنی همون طبیعت دیگه، نه بد ذات هم. درست. همیشه به دنبال بدترین چیز تو دیگران میگردن و اون رو انتقال میدند، برن جار بزنن همه جا. حالا بیرسیم، کسی که اغلب آبروی دیگران رو میبره، روح جسم اونها رو نابود میکنه، کسی که همیشه دیگران رو با کلام و خشونت، یکیتون گفتید اینجا، و خشونت خودش صدمه میزنه بهشون. اینا بدخوان. بریم جلو. غمازان. چیه غمازان؟ یه ترجمه تفسیری. یعنی چی؟ سخنچینی. آها، سخنچینی. گاسپ. غیبت کردن. به زبان ساده یعنی پشت سر دیگران بدگویی کردن. اصلا ما که از این کارا چیز حالا نکردیم. شایعه کردن. پشت سر کسی دیگه ما بدگویی نکردیم. افترا زدن در لفافه، در گوشی، غیبت کردن، شایعه پراکندن. گفتید الان به کسی گفته میشه که پشت سر یکی دیگه حرف میزنه و آبرو و حیثیت او رو چیه؟ میبره. به کسی گفته میشه که داستانهایی رو درباره دیگران، حالا چه درست و چه نادرست، میره همه جا چیه؟ تعریف میکنه. مثلا یه چیزی شما میگه فلان، نگی تو رو خدا، بین من و تو بمونه این. بعد هنوز نرفتی سرتو بذاری بخوابی، تا اون سر دنیا چیه؟ خبر رسیده. کسی که آبروی دیگران رو میبره. بعدی، غیبت کنندگان. حالا خب ببین، اینجا هم نوشته غمازان، خیلی شبیه همین اینا، ولی یه فرقهایی دارن. خیلی قشنگ. پس تفاوتش به نظر شما با اون غمازی چیه؟ گفتیم اون چیکار میکنه؟ نگی به اون کس دیگه ها. حالا من حالا ولی در گوشیه، یعنی همش صحبت در گوشی، نگی اینها. حالا غیبت ولی چیه؟ غیبت یعنی دیگه در گوش بقیه آهسته چیه، شما نمیری بگی، بلکه با دلیری و جسارت و شجاعت در مورد دیگران راحت توی مجلسی نظر میدید و به اونها افترا هم چیه؟ میزنید. نه؟ کلام خدا میگه ما تماشاگاه شدیم. یعنی چی؟ وقتی تماشاگاه شدیم یعنی چی؟ یعنی پشت سر ما حتما یه عده غمازی کردن در گوشی، حتما یه عده غیبت چیه؟ کردن. مثلا پشت سر من اینطوری معمولا غیبت میکنن و حالا غیبت میکنن، نه حالا غمازی، در دعا برای من هست، یعنی برام دعا میکنن که این برادر رو فرض بکنید اینو نداره، از این بهش بده، اونو نداره. بعد از اون دعا مثلا میای بیرون، میگه باش در مورد چی صحبت میکرده؟ طرفش هیچی نداشت، نه روح داشت، نه روحانیت داشت، به نظر یه آدم جسمانی، ولی در دعاست ها، در دعاست. من اینجور دعاها خیلی دیدم برای دیگران انجام میدن، آدم روحش اونجا چیه؟ کدر میشه در واقع. پس کسانی که به محض اینکه داستانی رو بشنون، قند تو دلشون چیه؟ آب میشه. سریع سلفون و تلفون و همه رو ور میدارن، به هفت مملکت چیه؟ خبر میدن. حالا چه حقیقت داره چه دروغ باشه، اون رو پخش میکنن. اینا تخصصشون پخش کردنه، دیستریبیوترن اینا. پس در درون اون آتشیست که شایعات رو چیه؟ پخش میکنن. بعدی چیه؟ دشمنان خدا. حالا پس ببین چه لیستیه این. دشمن خدا خیلی راحته. یعنی چی؟ یعنی کسی که از خدا متنفره. خیلی راحت. کسی که از خدا متنفره. یعنی وقتی میگم کسی که از خدا متنفره، یعنی چه جوری؟ یعنی منظورش چیه؟ یعنی من خودم خوبم.
آفرین. من خودم خوبم، احتیاج به خدا ندارم. یعنی پس هر چی که خدا به من میگه، مثلا این خوبه انجام بدی، اون خوب نیست انجام بدی، میگم واسه خودت خوبه. این حرفا رو به من نزن. یعنی نمیخواد با خدا و قوانین او، چون بعضی مواقع وقتی با خدا و قوانین هستیم، ما خودمون رو چیه؟ محدود میکنیم یه جورایی. فرض بکنی حتی وقتی من میام عضو یه کلیسایی میشم، یه جورایی خودم رو محدود میکنم. نه، بالاخره یه نفری اونجا، مثلا فرض کن مثل من که شبانه کلیساست، ممکنه یه روز بیاد بگه خواهر برادر این کارو چیه، شما خواهش میکنم نکنید این کار. پس بعضیا میگن خوشحال نمیشن از این، میخوان بگن چیه، برن فری، آزاد باشیم. بعضی دنبال آزادی میگردن، بعضی همینطور با خدا رفتار میکنن، میگه نمیخوام خدا با ما بگه این کارو بکن اون کارو نکن، ما میدونیم خودمون، میخوان حتما آنطور که خودش دلش میخواد، چی همینطور که گفتید رفتار بکنه، میخواد رئیس و خدای زندگی خودش خودش باشه، خودش تعیین بکنه چی براش خوبه چی براش بده، نه یه نفر دیگه. تو کلیسا هم همینطوریه دیگه، نه چقدر ناراحت میشه وقتی میگه آقا نکن این رفتار شما درست نبود، تو دلش طرف اونجا چیه ناراحت میشه یه لحظه. کلمه بعدی اهانت. اهانت هم خب ما میفهمیم یعنی چی؟ بی‌حرمتی، فحاشی دیگه، چی؟ روح مخالفت، حمله و بی احترامی. حالا چه لفظی چه عملی، طرف هر چی که از تو دهنش در بیاد فرض کن نثار شما بکنه، خب این اهانته دیگه. نه، بعد خیلی جالبی آیه داریم در کلام، بعد دهنشو با چیه؟ دستمال تمیز میکنه، هیچی میگه چیه؟ نشده، ولی طرف رو داغون کرده شما، یعنی موجب صدمه و زخمی شدن دیگران شدن، حالا چه جسمی چه روحی، طرف روح روانشو نابود کرده شما. پس کسیه که هر طور خودش میخواد زندگی میکنه و به خدا و حرف دیگران اهمیت نمیده، طوری زندگی میکنه گویی فقط حق، حقوق و نیازهای او هستن که اهمیت دارن، بقیه زیر پا و له شده و تو جل مهم نیست. پس طوری عمل میکنه که میخواد بگه نه به خدا نه به انسان احتیاج نداره. پس وقتی نه به خدا احتیاج داره نه به انسان، ظاهراً پس چیه؟ میخواد بگه من چیم؟ مستقلم. اصلا استقلال خیلی عالیه، نه؟ یعنی ما همه میخواییم مستقل باشیم، گویا نمیخواد نه خدا و انسان. میگه ببین، نه خدا میخوام سر رام قرار بگیره، نه انسان سر رام قرار بگیره، هر چی میخواد هر وقت میخواد میکنه، هر چند باعث صدمه و آسیب دیگران بشه. این رویه که پس بیشتر به دیگران میخواد چی بزنه؟ صدمه بزنه. بعدی متکبران، یعنی تکبر. خب اینم خودستایی، از خود راضی بودن، غرور، پر از نخوت، آدم هایی که چیه؟ سرشون رو بالا میگیرن، زیر و پاشون هرگز چیه؟ نمیبینن. به زبان ساده تر یه کلمه خیلی قشنگی داریم تو فارسی، گستاخ. یه قشنگ تر هم داریم، بیم طرف ببین چقدر چیه؟ حالا ببین چقدر پر افاده است. یه چیز هم داریم، چیز هم میگیم افاده ها، نمیم چی پر افاده. یعنی چی پر افاده؟ از خود راضی. ولی یه معنی دیگه هم داره. آها، یعنی وقتی میگیم طرف پر افاده است، یعنی دیگران رو به حساب نمیاره، دیگران رو آشغال حساب میکنه، دیگران رو به چشم حقارت نگاه میکنه. دیدین این اونجور آدم ها رو؟ حتما دیدین. تحقیر و تمسخر دیگران و خودنمایی، سر خود را بلندتر از دیگران نگاه داشتند. مثل کی؟ تو کتاب مقدس یه طرف رو داریم، اومد تو کلیسا، رفت اون جلو، سرش رو نگه داشت بالا، یه بیچاره جلوی در مونده بود میزد تو سینه‌اش، گفت من نه مثل اون گناهکاره، من آنم که رستم میگن. آره بله، اینجور آدم ها معمولا خودشون رو با دیگران مقایسه میکنن. منو میگی؟ غرور میتونه قلبی باشه یا ظاهری هم چیه میتونه دیده بشه. خدا هر فرمش رو منع کرده. بذار چند تا آیه بخونیم. یعقوب 4:6 رو یه نفر بخونه برای من. پس متکبران رو خدا چیکار میکنه؟ مخالفت میده.
اوکی. اول پتروس 5:5 رو چی داره؟ بسیار. کلمه بعدی چیه؟ لاف زن. دروغ میگه. یعنی لاف زن ها دیدیم؟ حالا نمیخوایم اینجا چیزی بگیم به کسی بر بخوره. بعضی ها معروف هم به لاف زنی. نه منظور اینجا یک شهرهایی، یک جاهایی. یعنی خودنمایی. خالی بندی. آفرین. خودستایی. پر مدعا بودن، کبر فروشی. یعنی به کسی گفته میشه که از خودش متشکر زیادی، از خود راضی. یعنی از اون چی که داره، از آن چی که میتونه بکنه. اگر چیزی هم نداره تظاهر میکنه که چیه داره، تعریف میکنه ازش. حتی اگر کاری هنوز چیه نکرده، یه جوری تعریف میکنه که انگار چیه، چقدر قشنگ انجام داد، هنوز هیچ کاری نکرده. کسی که چنین است نشان میداد میخواهد خود را به زور بالاتر از دیگران بکشه. حتی اگر چنین نیست، وانمود میکنه که هست و ریشه آن دروغ و فریب و مکر باشه. خود بزرگ بینم میشه. دقیقاً ادعا داره. درست. خب کلمه بعدی چیه؟ مبدعان شر. او اینا دیگه ابداع میکنن شرارتو. یعنی چی؟ ابداع یعنی چی؟ یعنی درست شد، یعنی اختراع دیگه، نه؟ یعنی اینا کسانی هستند که گناهان جدید اختراع میکنن. اینا ابداع میکنن. گناهانی با فرمهای مهیجتر احساسی و انواع فسق و فجور. بعضی تخصص در ابداع شرارت داره. بعدی چیه؟ داریم میرسیم به انتها. نااطاعتی والدین. واو. یعنی از انجام آنچه پدر و مادر میگن خودداری میکنه. سرکشی علیه والدین، بی احترامی به والدین، راهنمایی های اونها رو رد میکنن، نمونه آنها رو خار میشمارن. بچه‌ای که والدین خودش رو اطاعت نمیکنه، خیلی جالبه، خودش رو سر راه انواع شرارت ها قرار میده. میشه در واقع خودش رو یک در دسترس قرار میده. دردسر برای خودش. بعدی میگه چیه؟ بیفهم. بیفهم یعنی چی دیگه؟ روشنه دیگه. یعنی نادان، یعنی احمق، یعنی بیوجدان. یه وقت بذار بریم دیپتر. یعنی کسی که از گذشته درس نمیگیره دیگه، نه؟ چون همه ما ببینید یه اتفاقاتی اشتباهاتی ممکنه کرده باشه، ولی از گذشتهمون درس میگیریم، میشیم یه آدم دانا دیگه، نه؟ یعنی دانا کسی که از تجربیات گذشته، زندگی دیگران درس میگیره. کسی که از تجربیات گذشته، از تجربیات زندگی درس نمیگیره و هر بار همون کار رو تکرار میکنه، یعنی آدم چیه؟ نادانیه. نادان، آدم نادانیه دیگه. حالا مهم نیست معلم کیه ها. یعنی بعضی مواقع بعضی ها معلم هم شما عوض بکنی، اینا درس یاد نمیگیرن، اعتنا و توجهی به حقایق ندارن. نمیدونم گوشاشون کجا، فکر و چشماشون رو به حقایق زندگی بستن، وجدان رو رد میکنن. بیوفا. بریم سریعتر، میخواییم تمام کنیم. بیوفا یعنی چی؟ باز روشنه دیگه، نه؟ کسی که وفا نداره؟ جان؟ قدر خوبی رو ندونه؟ بیاتفا. یعنی به عهد خود وفادار نیست. یا بیوفا یعنی چی؟ یعنی تو میگی من قول میدم این کار رو انجام، قول میدم. اون روزی که رفتم توی اون حوض، منو تعمید دادن، گفتم تا کی میخوای عیسی مسیح رو پیروی بکنی؟ گفتم تا روزی که چیه؟ زنده هستم. چند ماه بعد، چند سال بعد، چند هفته بعد من تو دنیام. این آدم چیه؟ آدمیه؟ حالا خیلی چیزهای دیگه هم بهش میخوره. آدم وفاداری نیست. بدقوله. غیر قابل اعتماده. روی اینجور آدم دیگه آدم اعتماد چیه؟ نمی کنه. ما یه ضرب المثل داریم. میگیم رو تناب این دیگه چی نمیشه بست؟ یه ضرب المثل آشوریه. خلو کرشل سیارا. آشوری بود. یعنی در واقع روی، یعنی در واقع اون تناب نمیتونیم چوب ببندیم. یعنی نمیشه روش حساب کرد در واقع.
خیانت آمیز و متقلب دیگه. کسی که قول خودشو انجام نمیده و به زبان ساده قابل اعتماد نیست و نمیتون به اینجور آدم ها تکیه کرد. بعدی بی الفت، یعنی بی عاطفه. آفر، خیلی عالی. یعنی عشق و محبت غیر عادی بدون عاطفه، یعنی عاطفه انسانی نداره، نبرده، رحم نداره، نداشتن احساسات نسبت به دیگران دیگه. نه، پس وقتی نسبت به دیگران احساسات نداره، یعنی سوء استفاده چی میکنه از اونها؟ عاطفی و عشقی میکنه از اونها. به طوری که بعضی موقع من این رادیوها رو گوش میکنم، در مورد روانشناسی مثلا دختره زنگ زده، یعنی همین که میشم میگم آقا دیوانه است این دختره. بعد خب این آقای دکترم برای دیوانه شما، یعنی مشخص طرف داره سر چیه کلاه میگذاره، ولی خب به طوری که دیگران فقط برای رفع نیازها و لذت و نفع او مهمن. بعضی ها اینطوری هست، یعنی به تو بگم، یعنی میگه تو برای من نردبون باش، من از رود را برم، مهم نیست کمرت میشکنه. و جالب اینه که در این عاطفه های غیر عادی معمولا این انحراف جنسی و اخلاقی غلبه میکنه بر اینجور آدم ها. بعدی چقدر زیادن اینا؟ بیرحم. یعنی بدون دلسوزی، یعنی بدون احساس ترحم به دیگران. بیرحم کسیه که میل و شهوت به داشتن دیگران بدون توجه به احساسات و رفاه اونهاست، یعنی مهم نیست دیگران اصلا براشون. سنگدلن. میل به استفاده از دیگران برای مقاصد خود بدون توجه به آزار و شرمی که در اعمال اونهاست، ارضای امیال خود حتی اگر باعث آزار و مرگ دیگران بشه. کسی که توجهی نسبت به احساسات دیگران نداره، فقط لذت و حق خودش براش مهم. میگه کنندگان این کارها بالاخره آیه 32 باید تمومش بکنیم دیگه. نه ریتا دستش درد نکنین، در میدونی این درس رو ریتا ترجمه میکنه. اوکی، من کاغذ اینجاست. آیه 32، بالاخره آیه 32. زیرا هر چند انصاف خدا رو میدانن که کنندگان چنین کارها مستوجب موت هستند، نه فقط آنها را میکنن بلکه کنندگان را نیز خوش میدارن. پس داوری چیه؟ مرگ. داوری میگه مرگ دیگه. نه، مرگ یعنی چی؟ جدایی ابدی از خدا. پس جمع بندی کنیم، به دو دلیل انسان داوری میشه و محکوم به مرگ خواهد شد. یک، انسان داوری خواهد شد به خاطر گناه و تایید دیگران که همون کارا رو چیه میکنن دیگه. نه، میگه خودشون این کارو میکنن، دیگران تایید میکنن. پس انسان اشتیاق داره، شهوت داره زندگی خودش رو، حرف خودش رو، وقت خودش رو، تمام وجودش رو بذاره تا چیه؟ برسه به انجام دادن هر کدوم از این گناهان رو انجام میده، دیگران رو هم تشویق میکنه. چقدر باعث تأسف هستش. زندگی اونها میگه متمرکز بر زندگی افراطیه، لباسهای اونها لباسهای آنچنانیه، به دنبال ثروت، به دنبال قدرت، به دنبال مقام، به دنبال شهرت، به دنبال دارایی و به دنبال امور چیه جنسی هستن. در نتیجه چنین خودخواهیه، به خاطر این خودخواهیه که این لیستی که گفتیم آیات 29 تا 31 نشون میده که چگونه الان دنیایی که در این زندگی میکنیم اینطوری پاره پاره است و زندگی بشر چیه؟ خراب و نابود شده. ریشه خرابی و نابودی بشر به خاطر این لیسته، نه به خاطر چیزهای دیگه. پس داوری خدا اینجا میگه چیه؟ 100% حتمی داوری خدا، و چنین افرادی خواهند مرد، یعنی به طور ابدی از خدا جدا خواهند شد. البته ما در فیض داریم زندگی میکنیم، اگر کسی به عیسی مسیح ایمان بیاره چیه؟ نجات خواهد یافت. وقت نداری، ولی این آیات رو من فقط میگم که این دوستان برای شما هم آیه رو دارید، میخواین یادداشت بکنید بخونید. رومیان 1:32 نمیخواین بخونیم. اشعیا 5:20، حزقیال 13:22، نه ملاکی 2:17، چون وقتمون تنگه این آیات در این قسمت هستش. پس گفتیم به دو دلیل انسان داوری خواهد شد و محکوم به مرگ شد. دلیل اولش اینه که به خاطر گناه و تایید گناه دیگران. دوم، انسان داوری خواهد شد به خاطر اینکه عذری نداره، یعنی
خیلی قشنگه، میگه زیرا هرچند انصاف خدا را میدونن، ولی عذری میگه نه، یعنی میخواد چی بگه منظورش؟ یعنی از طریق وجود درونیش میدونه که خدا چیکارش خواهد کرد، داوریش خواهد کرد، اما نمیخواد بپذیره اینو و فکر میکنه که در واقع خدا هیچ کاری نخواهد کرد و این انسان خودش قادر این خرابی ها رو در این دنیا راست و ریست بکنه، یعنی بی‌عدالتی و نابرابری هایی که در جهان هست. این خیلی ها من دیدم این بی‌عدالتی و نابرابری ها رو گردن خدا میندازن. چرا الان هریکین شد؟ چرا الان اونجا اینطوری شد؟ چرا سیل اومد؟ چرا طوفان اومد؟ چرا تو آفریقا گشنگی؟ چرا اونطوریه؟ یادشون میره که به خاطر همین لیستی که اینجاست، به خاطر شرارت و به خاطر تمام فسادی که در دل وجود همین انسان هاست، این انسان هاست که این بلاها رو سر دیگران میارن. حالا خدا چرا نمیره بزنه تو سر اونا؟ گفتیم نخواهد زد خدا تو سر اونا الان، چون که اونا مزد اونا چیه؟ موت هستش، چون اراده آزاد داره. قرار نیست خدا الان کنترلشون بکنه. نه، نمیکنه. خدا این بی‌عدالتی ها و نابرابری ها رو مورد داوری قرار خواهد داد، یک روز محکوم خواهد کرد و اونها رو تنبیه خواهد کرد. این آیات رو میگم و با دعا تموم میکنیم. رومیان 6:23، رومیان 8:6، عبرانیان 9:27، یعقوب 1:15، مکاشفه 21:8 و حزقیال 18:4. خب خدا رو شکر، باب اول رومیان رو ما تموم کردیم، 11 جلسه شد. دوست داشتید همیشه میتونید به فیسبوک مراجعه بکنید یا به یوتیوب، این درس ها اونجا هستش. به هر حال ما فکر کردیم که این کتاب رو عمیق‌تر بررسی بکنیم، یه مقدار واقعا واژه ها رو برای شما باز بکنیم. به فیض خدا جلسه بعد فصل دوم رو شروع خواهیم کرد. پس بیاید با یک دعا این کلاسمون رو و این جلسمون رو تموم بکنیم. خداوند تو رو شکر میکنیم برای اینکه تو در وجود بشر وقتی خلق کردی او رو اراده آزاد نهادی و اجازه دادی تا انسان انتخاب بکنه، حق انتخاب داشته باشه، چیزی که انسانها حتی الان برای اون مبارزه میکنن. در بعضی جاها، در بعضی کشورها حق انتخاب وجود داره، در بعضی جاها وجود نداره، و اینکه انسانها واقعاً فطرتاً دنبال حق انتخاب هستن. پس این ما هستیم که انتخاب میکنیم دنبال تو بیاییم یا نیاییم، تو رو قبول بکنیم یا نکنیم، مورد داوری و غضب تو قرار بگیریم یا با ایمان به مسیح از آن دوری کنیم. تو رو شکر میکنم ای خداوند عزیز به خاطر نجات عظیمی که در عیسی مسیح برای همه بشریت مهیا نموده، گرچه باعث تأسف که شاید خیلی ها تو رو رد میکنن، انکار میکنن و به دنبال واقعا اعمال و امیالی هستند که به غیر از مرگ هیچ حاصل دیگه برای اونها نداره، ولی چون تو رو شکر میکنیم و دعا میکنیم و میخواهیم ای خداوندا که از هر طریق ممکن تو انسانها رو ملزم بکنی ای روح القدس عزیز نسبت به گناه، تا بیدار بشوند و برگردند و مطیع تو بشوند و این نجات عظیم رو بیابند، تا در روز داوری سربلند با به افتخار ای خداوند و پیروزمند بیرون آیند. نه فقط اینکه آن روز با افتخار بیرون بیاین، بلکه امروز نیز ای خداوند عزیز با سربلندی و فروتنی با قدوسیت و پاکی برای تو زندگی بکنن. ممنون محبت تو هستیم پدر، جلال رو به نام مسیح به تو میدهیم. آمین ای خداوند عزیز.